سلام، من علی اعتماد هستم و شما دارید 37مین اپیزود ویدیوکست 1001 راه رو میبینید و میشنوید و در این حال اولین اپیزود از فصل سوم. فصل دوم بعد از 12 اپیزود تموم شد و الان آغاز فصل سوم پادکسته. توی فصل جدید از لحاظ محتوایی البته تغییرات خاصی نداریم. کماکان به سوالات و دغدغه‌های اساسیمون توی زندگی در زمینه توسعه فردی، سلامت روان و خودشناسی پاسخ میدیم. اما از لحاظ فرمی فصل سوم یکم تغییر کرده و اون همینه که اپیزودا از فرم حدوداً 1 ساعته به فرم نیم ساعته تقریباً تبدیل شده. بر اساس درخواست خود شما یکم چکیده تر به موضوعات میپردازیم که شما بتونین توی زمان کوتاه‌تری اپیزود کامل رو ببینید و بشنوید و مجبور نشید تیکه تیکه دنبالش کنید که سررشته بحث از دستتون خارج بشه. توی این اپیزود به این سوال و دغدغه پاسخ میدیم که مایندفولنس یا ذهن آگاهی یا توجه آگاهی که انقدر این ور اون ور میشنویم در موردش یعنی چی؟ مدیتیشن و مراقبه چه داستانی پشتشه که انقدر توصیه میشه و چقدر میتونه اثر داشته باشه توی کیفیت زندگیمون؟ واقعا نیازه یا صرفاً یه تفریح و یه افه الکی و غیر ضروریه؟ برای این اپیزود هم مثل همیشه از محتوای چند تا منبع و کتاب خیلی خوب ایده و مطلب گرفتیم تا به این سوالاتمون پاسخ بدیم. دو تا از مهمترین هاش هم کتاب معجزه توجه آگاهی نوشته تیک نات هان و کتاب ذهن زن، ذهن آغازگر نوشته شونریو سوزوکی از نشر شنیدار اگر اشتباه نکنم. و طبیعتاً مطالبی هم که میگم از فیلتر فهم و درک منم گذشته. مایندفولنس، ذهن آگاهی یا توجه آگاهی، در کنارش مراقبه، مدیتیشن، زن، چیزایی که این روزا توی کل دنیا بیشتر از قبل سر زبون افتاده و بیشتر بهش پرداخته میشه. اسمایی که خیلی شنیدیمشون و یه چیزایی هم ممکنه در موردش بدونیم. اما اینجا میخوایم بفهمیم این اصطلاحات دقیقاً یعنی چی، به چه کیفیتی و به چه مفهومی اشاره میکنن. چرا انقدر باب شده و این چیزی که باب شده با اصل داستان چه فرقی داره؟ چرا تو روش‌های درمانی آکادمیک هم خیلی بیشتر داره از ذهن آگاهی و مایندفولنس استفاده میشه؟ توی تعریف مایندفولنس یا ذهن آگاهی گفته میشه که یعنی آگاهی از تجربه حال حاضر همراه با پذیرش آن. یا مایندفولنس یه نوع خاصی از توجه کردنه، یه توجه کردن عمدی در لحظه و بدون قضاوت. از سابقه خیلی طولانی و قدمت این مفاهیم کهن هم که بگذریم، اخیراً متخصصا هم توی زمینه‌های خیلی مختلفی مثل کاهش استرس، اضطراب، شناخت درمانی، پیشگیری از عود و حتی بهبود سرطان هم از تکنیک‌هایی که مبتنی بر مایندفولنس هستن استفاده میکنن. پس واقعاً ببینیم داستانش چیه، چون هم من میدونم و هم شما که این تعریف‌ها و توضیحات خیلی کلی به ما کمکی نمی‌کنن که واقعاً یه چیزی رو بفهمیم و بشناسیم. مثلا قرمه سبزی غذایی خورشتی است که از گوشت و سبزیجات و لیمو عمانی و فلان تشکیل شده و با برنج سرو میشه. خب این تعریف اگه به کسی که تا حالا نه قرمه سبزی رو دیده و نخورده بگی چقدر از قرمه سبزی میفهمه؟ تهش 1% به شناخت قرمه سبزی نزدیک میشه. 20% شناخت زمانی براش کامل میشه و به دست میاد که یه پرس قرمه سبزی درجه 1 با مخلفات بذاره جلوش تا بخوره، تجربهش کنه، و درصد زیادی از شناختش زمانی کامل میشه که خودش دست به کار شه و بعد از یاد گرفتن از یک آشپز ماهر از اول این غذا رو تمرین کنه و بپزه. بر اساس همین مثال هر وقت توی شناخت و فهم موضوعات و مفاهیم مختلف به تعریف اون اکتفا کنیم که خیلی وقتا میکنیم، واقعا نهایتا همون 1% بهش نزدیک میشیم. جالبه که بر اساس اون 1% شناخت هم نقد میکنیم، ردش میکنیم، تاییدش میکنیم، حکم قطعی در موردش میدیم. نمونهش رو تو سوشال میدیا بارها دیدیم که چقدر زیادن آدمایی که راجع به خیلی چیزا نظرات موافق، مخالف و نظرات قطعی میدن، در حالی که همون 1% شناخت هم ممکنه نداشته باشن. یعنی همون تعریف استاندارد و خطیش هم ممکنه بلد نباشن. خودمونم شاید اینجوری باشیم و هستیم، فقط دیگران نیستن. خیلی چیزهای خوب و مفید و سازنده و اصیل
وقتی بدون شناخت و با مد و جریان ترند و موجهای رسانه‌ای و تبلیغاتی و بازاری میاد تو زندگی ما مردم، اثر خودش رو از دست میده، تبدیل به شواف و افه های الکی میشه و تبدیل به وسیله‌ای برای پوز دادن یا نمایش خاص بودن ما میشه. گاهی تو این فرایند کارکرد خودش هم تا حدود زیادی از دست میده، شاید هم به کلی. گاهی اصلا دچار تحریف میشه و به صورت عکس عمل میکنه، یعنی نه تنها سازندگی نداره، مخربم میشه. مدیتیشن و مایندفولنس هم از همین چیزان، از همین مفاهیمن. مایندفولنس در اصل یک نوع زیستن، یک روش زندگیه، یه جور ظرفیت و آمادگی جسمی و ذهنی برای زیستن اصیله. و مدیتیشن یه تمرین خیلی قدرتمند برای رسیدن به این آمادگیه که ما اینجا داریم سعی میکنیم یه قدم به شناختش نزدیکتر بشیم. ببینید رفقا، انواع مدیتیشن و روش‌های مختلفی که آدم‌ها انجامش میدن، مثلا صبح یا شبای دقایقی میشینن با یه فرم خاصی، چشما رو میبندن، مراقبه میکنن. اینا یه آمپول آرام بخش یا یه قرص آرام بخش نیست که ما برای لحظاتی باهاش سطح تنش و استرسمون رو بیاریم پایین و بعدش دوباره همون روش زندگی قبلی رو ادامه بدیم باهاش. مدیتیشن مثل یه روروکه که تو اول دستتو بهش میگیری که بتونی راه بری. روزی چند دقیقه بین 4 دست و پا رفتن‌ها تمرینش میکنی که بتونی روی پای خودت وایسی. چون بدون کمک روروک راه رفتن سخته، ولی وقتی یکم تمرین کردی باش دیگه نمیذاریش کنار و دوباره شروع کنی 4 دست و پا رفتن. دیگه راه رفتن رو باید یاد گرفته باشی و در کل زندگیت ازش استفاده بکنی. یکی از کتابایی که دارم بر اساس اون این مفاهیم رو براتون باز میکنم، اولین کتابیه تقریبا که این حرفها رو به دنیای غرب یاد داد. خیلی اصیل و خیلی ریشه‌ای. قبل از اینکه بیان دستمالیش کنن و بازاریش کنن و ازش کارکردهای مسخره بیرون بکشن غربی‌ها، چند وقت پیش یه سخنرانی طنز از یه خانم فکر کنم هندی دیدم. That's a white people thing now. We've lost yoga to the West. It's fine. Like yoga used to be this boring, passive activity that people did in their pajamas. And then the Americans got involved and it became a blood sport. I see all these women with their yoga mats and their $200 yoga pants with holes in them. And they're always rushing to get to yoga class. If you're rushing to get to yoga class, you're doing it wrong. به قول مترجم کتاب، وقتی این چیزها رو از جای درستش میشنوی تازه میفهمی که این رود زندگی بخش توی سرچشمش یا نزدیک سرچشمه چقدر زلاله. پس بیایم بریم به سرچشمه نزدیک شیم و بر اساس این آب گلالود پایین دست این مفاهیم رو قضاوت نکنیم. ما زندگیمون بر اساس اینکه چقدر شلوغش کردیم و کارهای مختلف توش ریختیم به بخش‌های متنوعی تقسیم میشه. یه بخشی سر کاریم، یه زمانی مخصوص بچه‌مونه یا همسرمونه، یه زمانی باید به خانواده اختصاص بدیم، یه بخشی مخصوص کارهای روزمره و تمیزکاری و اینجور چیزاست. یه چیزی هم اگه تش بمونه به خودمون اختصاص میدیم. و عموما همینطوریه که ما بقیه بخش‌ها رو سعی می‌کنیم سریع یه جوری پرونده‌شو ببندیم تا به بخش خودمون برسیم. از طرفی هم این بخش‌های دیگه هستن، نمیشه حذفشون کرد. اونا هم بخشی از زندگی ماست و باید انجامشون بدیم. پس تکلیف چیه؟ چرا انقدر زندگیمون پر از بخش‌هایی که دوستش نداریم و می‌خوایم سریع اسکیپشون کنیم، ازشون رد شیم؟ توی روش زندگی مبتنی بر مایندفولنس میگه تو باید تمام این زمانها رو مال خودت کنی. همشون تبدیل بشن به زمانهایی که دوست داری. نه اینکه کار نکنی، نه اینکه زمانی به اختصاص ندی به بچت یا همسرت یا پدر و مادرت یا ظرف شستن و خونه تمیز کردن و اینجور چیزا. بلکه باید کاری بکنی که اون زمانهایی هم که به اونها اختصاص میدی مال خودت بشه. که مجبور نباشی از روی همه این زمانها سرسری رد شی که به اون بخش کوچیک احیانا لذت بخش خودت برسی. که مجبور نباشی همش خودت یه جا باشی، دلت یه جا دیگه، فکرت یه جا دیگه. که هر جا که هستی همه چیت همون جا باشه، چون زندگی همون جاست. و اگه میخوای با تمام وجودت زندگی کنی چاره‌ای نداری جز این که تمام وجودت همون جا و توی همون لحظه باشه. چون گذشته مرده است،
آینده هم مرده است. تنها چیزی که نبضش میزنه و زنده است همین لحظه است. ما بدنمون زنده است و نبضمون میزنه چون بدنمون نمیتونه برگرده 1 ثانیه قبل یا بپره توی 1 ساعت بعد. بدنمون همیشه توی همین لحظه است. اما دلمون، فکرمون و ذهنمون دائما دارن چنگ میزنن به گذشته و آینده. زنده رو ول کردن و شیرجه میزنن تو مرده ها. برای همین زندگی نمی کنیم، برای همین زندگیمون کیفیت نداره، برای همین آرامش نداریم، برای همین مضطربیم. چون ارتباطی با زندگی واقعی نداریم، قطعیم. بنابراین در اولین قدم سبک زندگی مبتنی بر مایندفولنس یا ذهن آگاهی به ما میگه ما وقتی ظرف میشوریم فقط باید ظرف بشوریم، وقتی غذا میخوریم فقط باید غذا بخوریم، وقتی راه میریم فقط باید راه بریم، وقتی با بچه‌مون بازی میکنیم فقط باید بازی کنیم. باید تمام این زمانها رو زندگی کنیم و مال خودمون کنیم. اینجوری تمام اوقاتمون زنده میشه و ازش برخوردار میشیم. شاید تو نگاه اول احمقانه به نظر برسه که مثلا ظرف شستن دیگه چیه که من بخوام با تمام وجودم انجامش بدم. اما نکته دقیقاً همینجاست. من پای سینک ظرفشویی حضور دارم. در همین لحظه روی پام ایستادم و دارم این کاسه ها رو میشورم. دارم نفس میکشم. از حضور خودم در این لحظه آگاهم، از افکارم آگاهم، از کاری که دارم میکنم آگاهم. این بخشی از زندگی منه و در این لحظه تمام زندگی من همین ظرف شستنه. ببینید 2 جور میشه ظرف شست. یکی این که ظرفا رو بشوری تا اینکه تمیز بشن، یا اینکه ظرفا رو بشوری که ظرفا رو بشوری. یعنی چی؟ وقتی ظرفا رو میشوری که تمیز بشن و بره پیکارش، تو هر لحظه منتظری که این کار تموم بشه تا بپری رو مبل چای تو بخوری و بعدش مثلا تلویزیون نگاه کنی. انگار یه چیزی داره آزارت میده و تو فقط میخوای زودتر تموم بشه. اگه اینجوری باشه، مادامی که جلوی سینک ایستادی زنده نیستی و معجزه زندگی رو اصلا درک نمی کنی. وقتی نتونی ظرفا رو با توجه کامل بشوری، چایت هم نمیتونی با توجه کامل بخوری. بعدش تلویزیون هم نمیتونی با توجه کامل ببینی. و همینجوری هیچ دقیقه از زندگیت نخواهد بود که واقعا زندگیش کرده باشی. نویسنده میگفت دوستم داشت نارنگی میخورد و دونه دونه حبه‌های نارنگی رو میخورد و در همون حال داشت درباره برنامه‌های کاریش در آینده با من حرف میزد. بهش گفتم تو الان نارنگی نمیخوری، داری نقشه‌های آینده تو میخوری. اگه میخوای نارنگی بخوری، پس نارنگی بخور. با تمام وجودت، به طعمش، به بوش، به آبی که موقع ترکیدن حبه‌های نارنگی تو دهنت پخش میشه توجه کن و باهاش یکی شو. در این لحظه چیزی به جز اون وجود نداره. آینده رو رها کن. و میگه سالها بعد همون دوستم به خاطر فعالیت‌های ضد جنگ افتاد زندان و من نگران بودم که نکنه 4 دیواری زندان رو نتونه تحمل بکنه. به خاطر همین براش یه نامه فرستادم و توش نوشتم نارنگی که با هم خوردیم یادته، زندانم نارنگیه، زندان رو بخور و باهاش یکی شو، فردایی در کار نیست. یه آدم مایندفول یا ذهن آگاه موقع راه رفتن هوشیاری که داره راه میره، موقع نشستن هوشیاری که نشسته و همینطور موقع خوابیدن. فقط هم هوشیار بودن از وضعیت بدن کافی نیست. نسبت به نفس کشیدن، نسبت به هر حرکت و فکر و احساسش هوشیاره. ممکنه بگید بابا ما اینقدر درگیری و فکر و خیال داریم اصلا نمیتونیم به همچین وضعیتی برسیم. چجوری میشه اصلا مایندفول شد؟ جوابش چیه؟ کم کم. جواب خیلی از سوالات مهم زندگیمون همین 2 کلمه است. کم کم. با این همه مشکل و هیاهوی زندگی چجوری میشه به آرامش رسید؟ کم کم. با این قدرت عظیم زندگی روزمره که ما رو با جریان خودش میبره جلو، چجوری میتونم خودم باشم و اسیر این جریان نشم؟ جواب کم کم. سخته یهو اینقدر نظام هوشیاری و توجهاتم تغییر کنه. چجوری توی تمام زندگیم به مایندفولنس برسم؟ کم کم. آقا یه آدم چجوری میتونه گاو بشه؟ خودتو تو آینه نگاه بنداز. مزه شده. حالا آقا واقعا چجوری یه آدم گاو میشه؟ به مرور.
پس اشتباه نکنیم. اون چیزی که به اسم مدیتیشن وجود داره و آدما 10 دقیقه 20 دقیقه نیم ساعت میشینن، راه میرن، میستن و چشماشونو میبندن و سعی میکنن هیچ کاری نکنن یا فرم بدنشون توی حالت خاصی نگه دارن و نفس عمیق بکشن و اینها، این صرفاً یک تمرین روزانه است برای مایندفول شدن در کل روز و کل هفته و کل زندگی. غرض نهایی اون یه رو مدیتیشن کردن نیست. غرض اینه که اون یه رو به عنوان یک تمرین کم کم به ما یاد بده که در تمام طول روز سعی کنیم که هوشیار باشیم به وضعیت فیزیکی، به نفس هامون، به فکر هامون، به احساساتمون، به حرکت هامون. هوشیار باشیم نسبت به حضورمون روی زمین و هوشیار باشیم نسبت به تمام کارهایی که میکنیم. قرار نیست یه رو مدیتیشن کنم بعدش برگردم دوباره به روال قبلی زندگی، بلکه قرار انقدر تمرینش کنم تا به اون توانمندی و به اون سبک زندگی مسلط بشم و تسری پیدا کنه به کل زندگی، که راه رفتنم مدیتیشن بشه، غذا خوردنم، کار کردنم، سکسم، حمام کردنم، فیلم دیدنم، همه چی با تمام هوشیاری و حضور زندگی کنیم اون لحظه رو، نه فقط با بدنمون بلکه با تمام وجودمون. آدما وقتی یه جای راه میرن با عجله و با حواس پرتی و با فکر مشغول یه جوری قدم میزنن انگار یه کار مهمتر دارن. غذاشون رو هلهلکی میخورن انگار یه کار مهمتر دارن. کارشون هم بدون تمرکز و بدون حضور 100% انجام میدن، حتی انگار که بازم یه کار مهمتر دارن. حمامشون رو سریع انجام میدن که بیان بیرون چون یه کار مهمتر دارن. چایشون و قهوهشون رو سریع میخورن انگار که یک کار مهمتر بعدش دارن. ولی هیچ کاری مهمتر از زنده بودن و زندگی کردن نیست که ما توی تمام این لحظات داریم از دستش میدیم. قلبمون میزنه ولی زنده نیستیم، یا در گذشته ایم یا در آینده، و هیچ کدوم این دوتا زنده نیست. حتی وقتی میخوایم به گذشته یا آینده هم فکر کنیم باید توی همین لحظه حضور داشته باشیم و آگاهانه و هوشیارانه بهشون فکر کنیم. برای هر منظوری که داریم. ماها موجودات پراکنده‌ای هستیم. هر تیکه از وجودمون یه جا پرت شده. مایندفولنس یا توجه آگاهی مثل یه معجزه است. یه معجزه‌ای که تمام تیکه تیکه های وجودمون از جاهای مختلف برمی‌داره، میاره میچسبونه به هم و یه وجود یک پارچه میسازه. حتی برای لحظاتی که بتونه اون لحظه رو زندگی بکنه. روش‌های مختلفی برای مدیتیشن وجود داره. هر جریان فکری و باطنی مثل بودایی‌ها، شمن‌ها ممکنه روش‌های عملی مدیتیشنشون با هم کمی فرق بکنه. حتی ادیان مختلف هم روش‌های خودشونو دارن. علوم روانشناسی هم که اخیراً به اهمیت این مسئله بیشتر پی بردن، روش‌های پیشنهادی خودشونو دارن و ممکنه دستورالعمل‌هاشون فرق کنه. فرم بدن، فرم نشستن و همه اینها ممکنه کمی فرق کنه. اما اینجا قرار نیست ما الان روش مدیتیشن یاد بدیم. اینجا قراره درک کنیم که داستان از چه قراره. بعدش هر کسی بر اساس علاقش راحت میتونه بره روش‌هاشو یاد بگیره. یه عنصر کلیدی توی مدیتیشن و روش زیست مبتنی بر ذهن آگاهی تنفسه. تقریبا همه ما روش تنفسمون اشتباهه. اشتباه که هیچی، اصلا هوشیاری و آگاهی نسبت به نفس کشیدنمون نداریم. توجه به نفس مثل بند بادکنکه. یعنی چی؟ فرض کنید اگه ذهنمون و توجهمون مثل بادکنک هلیومی همش میخواد در بره و فرار کنه و ما توی تمرینای مدیتیشن سعیمون نگه داشتن این بادکنک در لحظه است، تنفس حکمون بند بادکنک رو داره که وقتی خیلی آشفته ایم و ذهنمون پراکنده است، اون نخو میتونیم بکشیم بادکنک رو بیاریم کنار خودمون و با مدیتیشن و مشاهده تنفس میتونیم خودمون رو جمع کنیم. مثل آب روی آتیش بعد 20 دقیقه میتونه ما رو آروم کنه. کلاً تنفس و مشاهده اون یه عنصر خیلی اساسی و حیاتی توی ذهن آگاهیه. برای همین یاد گرفتن مهارت‌های تنفس یکی از پیش نیازهای تمرین مایندفولنسه. تنفس باید خیلی درست و اصولی و متعادل باشه. روش‌های صحیح تنفس رو باید حتما یاد بگیریم. تقریبا میشه گفت بدون دونستن اون مدیتیشن خیلی فایده‌ای نداره و رسیدن به مایندفولنس خیلی دشواره. اصلا میگن مشاهده و در اختیار گرفتن تنفس به خودی خودش ذهن آگاهیه. یعنی هم تمرین و هم نتیجه تمرین.
هم ابزاره و هم در عین حال هدفه، هم بذر هم میوه است. اینجوری باید به تنفس نگاه کنیم، چون در تمام لحظاتی که تنفسمون رو در اختیار داریم مایندفولیم. انقدر مهمه این مسئله. تنفس انگار یه پلیه بین بدن و ذهنمون، عامل زندگی هر دوتاشونه و تنفس صحیح میگن واقعا از غذا هم مهمتره. حالا شاید تازه بشه فهمید که سعدی چی میگفت: هر نفسی که فرو میرود ممد حیات است و چون برمی آید مفرح ذات. پس در هر نفس دو نعمت موجود است و بر هر نعمت شکری واجب. پس هر لحظه هر کاری میکنیم اون کار مهمترین چیز توی زندگیمونه. ما چون هر لحظه نفس میکشیم پس همیشه باید این نیم نگاهی به تنفسمون داشته باشیم. حتی وقتی ظرف میشوریم، دستشویی میریم، غذا میخوریم، هر کاری که میکنیم اون کار باید اون لحظه مهمترین چیز جهان باشه برای ما. هر لحظه باید مراقبه باشه برای ما، هر لحظه باید مدیتیشن باشه برای ما، نه فقط اون چند دقیقه‌ای که میشینیم. اصلا راحت نیست. به همچین آمادگی رسیدن خیلی سخته و قطعا از دستمون در میره. قطعا پر از خطا و نقصان و اشتباه خواهیم بود، خصوصا اولای راه. ولی باید به اون سمت حرکت کنیم. چجوری؟ گفتیم کم کم ولی همیشه و پیوسته. نباید رهاش کنیم، چون اگه رهاش کنیم برمیگردیم نقطه اول و زندگیمون میره به سمت مردگی. هر کاری رو باید سعی کنیم با هوشیاری انجام بدیم. هر کاری خودش به تنهایی مراسم با شکوهه. چای خوردن هم یه مراسم با شکوهه. باید با هوشیاری انجامش بدیم، با طمأنینه. اولش با همون جلسات کوتاه مدیتیشن و مراقبه شروع میشه و بعدش 10 دقیقه میشه، 20 دقیقه میشه، نیم ساعت و همینجوری باید هوشیاری و اون مایندفولنس رو تمرین کنیم. از تنفس کمک بگیریم برای کشیدن ذهنمون به لحظه حال و هی این زمان کوتاه رو بیشتر و بیشتر کنیم و بعد سعی کنیم اصلا یک روز کامل در هفته رو اختصاص بدیم به تمرین ذهن آگاهی. طوری که از صبح تا شب از وقتی پا میشیم سعی کنیم تمام کارهامون رو با طمأنینه و هوشیاری کامل انجام بدیم، با توجه به نفسهامون، با توجه به هر کاری در همون لحظه‌ای که انجامش میدیم. هیچ کاری رو برای اینکه از شرش خلاص بشیم انجام ندیم توی اون روز. حداقل هر کاری رو با یه منش آرام و با یه آسودگی و با توجه کامل انجام بدیم. فنجون قهوه رو بین کارمون هورت نکشیم بره بالا. آهسته و محترمانه بنوشیمش، انگار که اون لحظه تمام جهان حول قهوه خوردن ما داره میچرخه. آهسته، بدون شتاب و بدون عجله برای رسیدن به آینده. لحظه ای که حقیقیه و لحظه ای که زنده است، اون رو باید زندگی کنیم. چون زندگی فقط همونه. این یه شعار سانتیمانتال نیست، این یک حقیقته. به آینده دل نبندید، نگران کارهایی که باید انجام بدید نباشید. فکر نکنیم الان باید پاشیم و کاری بکنیم. به فکر عزیمت از اون لحظه نباشیم. جوانه‌ای باش که در سکوت لب پرچین نشسته است. لبخندی باش، پاره ای از این هستی شگفت‌انگیز. اینجا بمان، نیازی به عزیمت نیست. این خانه به اندازه کودکیمان زیباست. خدا را آسیبش نرسان و همچنان نغمه سر کن. و بعد کم کم این روز خاص رو تسری بدیم به کل هفته و به کل زندگیمون. دقت کنید، این یه ادویه اضافی نیست که ما به زندگیمون داریم اضافه میکنیم تا خوشمزه تر بشه. این خود زندگیه که ما تا امروز ازش محروم بودیم. تا امروز قاشق تو بشقاب خالی میزدیم، فکر میکردیم داریم زندگی رو مزه میکنیم، غافل از این که اصلا چیزی توی بشقاب نیست. همه این کارا رو میکنیم، همه این تمرینا رو میکنیم تا لقمه لقمه و کم کم زندگی واقعی و اصیل رو تجربه بکنیم. باید بدونیم که هر کاری اصولی داره و مدیتیشن هم به عنوان یک تمرین که طی قرن‌های گذشته در مکاتب فکری و باطنی مختلف تکامل پیدا کرده و با شرایط بشر هماهنگ شده، اصول خودشو داره و باید یادش گرفت. اینکه چطور بشینیم خیلی مهمه. نحوه قرارگیری اعضای بدن، ستون فقرات،
نحوه تنفس، همه اینا مهمه، باید یادش بگیریم. اگه مدیتیشن رو امتحان کردید ولی زود خسته شدید و می‌خواستید زود تموم شه، احتمالاً اشتباه انجامش دادید، چون اگه درست و به اندازه انجامش میدادید قطعاً احساس آرامش و آرامیدگی به آدم دست میداد. مبتدی‌ها باید زمان کمی انجامش بدن، بعد کم کم زمانش رو افزایش بدن، که حالا توی این اپیزود مجال روش‌های مدیتیشن و جزئیاتش نیست. فقط اینو بدونید که اگه نتونیم اون احساس آرامش رو در طول نشستن و مدیتیشن پیدا کنیم، هیچ جای دیگه‌ای نمیتونیم تجربهش کنیم. پس ازش نگذریم تا پیداش نکردیم. اگه بخوایم از ذهنمون به عنوان یک بخش اساسی از وجودمون بهره مند بشیم، باید بشناسیمش و برای شناخت ذهنمون راهی وجود نداره جز مشاهده کردنش. چیزی که توی مدیتیشن یادش میگیریم و بعد تسری پیدا میکنه به کل زندگیمون. مشاهده ذهن یعنی چی؟ یعنی شاهد تمام افکار و احساساتمون باشیم. نه اینکه جلوشون رو بگیریم، نه اینکه سرکوبشون کنیم، نه اینکه جلوی ورودشون رو بگیریم یا اگه اومدن سریع بخوایم بیرونش کنیم. نه. فقط مثل یک نگهبان، مثل یک مبصر هوشیار شاهد ورود و خروجشون یا موندنشون باشیم که کدوم احساس یا فکر اومد تو، چقدر موند، بعد رفت، نرفت، به خاطر چی اومد، چجوری رفت. اینجوریه که کم کم نسبت به افکار و احساساتمون هوشیار میشیم. و نکته مهم اینه که این افکار و احساسات موجودات خارجی نیستن که ما نگهبان یا مبصرشون باشیم. اونا خود ما هستن. ما هموناییم. وقتی غمگینیم ما خود غمیم، وقتی شادیم ما خود شادی هستیم. خودمون شاهد خودمون میشیم در واقع. ما هم ذهنیم و هم مشاهده کننده ذهن. گرفتین چی شد؟ این تمرینات رو رها نکنید. هی باید تمرینشون کنید و دائما تمرین و هر چقدر بیشتر بهتر. و کم کم طی ماه‌ها و سالها به درجات خوبی از آمادگی و ذهن آگاهی میرسیم. چیزهای مختلفی هست که یه مراقبه گر روی اونا مراقبه میکنه تا بتونه اون قالب‌ها و محدودیت‌های فکری و ذهنیشو از بین ببره. خیلی زیادن تاپیکاش. اما 2 تا از مهمترین چیزا مراقبه روی همبستگی جهان و مراقبه روی مرگ. مراقبه روی همبستگی جهان یعنی وقتی مثلا یه میز چوبی رو میبینی بتونی کل جهان رو توی اون میز ببینی. وقتی چوبش رو میبینی درختش رو ببینی، آب و خاکی که درخت ازش رویده، خورشیدی که بهش تابیده، نجاری که چوبش رو بریده، پدر و مادری که اون نجار رو زایده، پیچ و مهره‌ای که اون چوبا رو به هم وصل کرده، کوه و سنگ و خاکی که اون فلزات ازش بیرون اومده و همین جوری الی آخر جهان رو توی اون میز ببینی. کسی که به میز نگاه میکنه و کل کائنات رو میبینه و این همبستگی رو میتونه درک بکنه، کسیه که راه رو میتونه ببینه. کسی که خودش رو میبینه و میتونه افکارش، احساساتش، ادراکهاش، کارکردهای ذهنش و به صورت کلی هوشیاری خودش رو ببینه، داره روی همبستگی خودش با جهان مراقبه میکنه که همه چیز در عین پراکندگی چه همبستگی عجیبی با هم دارن. اگه قطعات تشکیل دهنده این میز به منبع و منشأ خودش برگرده، دیگه میزی وجود نداره به صورت مستقل. و همینطور در مورد هر چیز دیگه‌ای توی جهان و همینطور در مورد خودمون. باید بتونیم چیزهای پراکنده رو ببینیم و مسیر یگانگی رو هم در پس همه اونها ببینیم. این مراقبه روی همبستگی مثلا. و مراقبه روی مرگ، مراقبه روی جنازه. یکی دیگه از مراقبه های اصیله. مرگ و زندگی 2 روی یه سکن، هیچ کدوم بدون اون یکی وجود ندارن. و وقتی اینو بفهمیم شهامت اینو پیدا میکنیم که با مرگ چشم تو چشم بشیم. مشاهدهش کنیم و بشناسیمش و بپذیریمش، همونطوری که زندگی رو مشاهده میکنیم و میپذیریم. وقتی مرگ رو بشناسیم، اون وقت هر لحظه از زندگی برامون بی نهایت با ارزش‌تر میشه. نه فقط زندگی خودمون، زندگی هر موجود دیگه‌ای. چون خودمون رو از بقیه هستی جدا نمیبینیم. بعضیا فکر میکنن مراقبه یه جوری فرار از واقعیته، از جهان بیرون، در حالی که نه، واقعا برعکس. مراقبه یه جور مواجهه متین با واقعیته. به جز لحظه حال واقعیت زنده‌ای وجود نداره. مهمترین زمان برای هر کدوم از ما زمانیه که توشیم. مهمترین شخص همونیه که الان کنارمونه، حتی اگه به ظاهر دشمنمون باشه. مهمترین کار زندگیمون همون کاریه که همون لحظه داریم انجام میدیم.
و برای اینکه این حرفا رو که تبدیل به شعار شده برای خیلی‌ها عمیقاً درک کنیم، باید ذهن آگاهی رو تمرین کنیم، چون دونستن کافی نیست. باید بشناسیم. از دونستن و از اطلاع داشتن چیزی به بار نمیاد. شناخت چیزهاست عمیقاً که باعث برخورداری میشه. من نقاشی رو میدونم ولی نمیشناسم. کسی میشناسه که سالها تمرینش کرده. من فوتبال رو میدونم ولی نمیشناسم. کسی میشناسه که سالهاست تمرینش کرده. و اکثر ما زندگی رو میدونیم اما نمیشناسیم. کسی زندگی رو میشناسه و ازش برخوردار میشه که سالها تمرینش کرده باشه. برای همین میگن که ما نفس میکشیم ولی زندگی نمیکنیم. این یه شعار یا یه حرف استعاری قشنگ نیست که بخواد مثلا به سختی‌های زندگی طعنه بزنه. نه، این یه حقیقته. وقتی گفته میشه ما زندگی نمی‌کنیم یعنی واقعا زندگی نمی‌کنیم. اینو کسایی گفتن که واقعا تجربه کردن زندگیو. اساتید و آدم‌های بزرگ و معلمایی که به ما گفتن که بابا زندگی این نیست که شما مشغولشید، به خودتون بیاید. ولی ما فقط با شنیدن حرفای اونا به ذهن آگاهی و درک زندگی نمیرسیم. باید دست به کار شیم و تمرین کنیم. اگه کسی با دیدن مصاحبه قهرمانای المپیک تونست قهرمان بشه، اگه کسی با شنیدن حرفای ایلان ماسک تونست پولدار بشه، ما هم با شنیدن حرفای اونها ذهن آگاه و هوشیار میشیم. نمیشیم. باید دست به کار شیم و باید دست از یاد گرفتن و تمرین بر نداریم. این روزا مدیتیشن رو شاید خیلی ها به بازی تبلیغاتی یا افعی الکی تبدیل کرده باشن ولی در اصل نیست. مایندفولنس یا ذهن آگاهی اصطلاح برای قشنگ صحبت کردن یا یه نسخه برای درمان موقت بعضی چیزا نیست. راه زندگیه. و مدیتیشن یه تمرین قدرتمند برای رسیدن به این آمادگی و این کیفیته. و به هر نسبتی که با تمرین ما آماده تر بشیم به همون نسبت بیشتر از زندگی واقعی و موهبت‌هاش برخوردار میشیم. صحبت رو طولانی نمی کنم. امیدوارم جرقه‌ای توی ذهنتون زده باشه این اپیزود و نقطه‌ای بر آگاهیتون اضافه کرده باشه، بر آگاهیمون. لطفاً کامنت بذارید، نظر بدید، فیدبک بدید. حتما اگر مفید بوده برای دیگرانم بفرستید. توی این فصل حمایت بیشتری ازتون میخوایم. هممون یکی هستیم و داریم با هم میریم جلو. پس حمایت کنید ما رو، یعنی خودتونو، تا این جریان اگه واقعا مفیده و آگاهی بخشه باقی بمونه و ضعیف نشه. در پناه خدا تا بعد.